یه نفر بفرمایید. نه اومد، من آخه دوشک بودم گفتم شاید یکی گفتید شماره 624
ببخش. هند خیلی بهتره. الو شما کجایی داشت؟ رحمان راضی بریم خب یعنی نه همین دیگه بیا. خانم قیمت این خود بعد 368 تو خود Thank you.
رضا آیه شنگه بخند ماما بخند دندونات پیدا باشه بچه میره عکس آریا پامون در گرفت تا بشینیم. بیا وقتی از من چطور شما که نبایستدید ما باهاتون بیایم خودش